بدای انجمن و اکرامی تلویزیون امید 24 سلام تقدیم میکنم. خوشحال هستیم که بازم روز جمعه ساعت 3 بعد از ظهر با وقت تورنتو و ما با محترم دکتر صاحب داوود فاروقی مهمان خانه های شما هستیم. چرا مهمان هستیم؟ بخاطر اینکه علاقمند صحت و سلامتی شما هستیم. دوست داریم که شما همیشه تندرست باشین و صحتمند باشین. وقتی شما تندرست بودین، صحتمند بودین، ما هم احساس راحتی میکنیم. دکتر صاحب برای شما سلام تقدیم میکنم. من به نوبه خود خدمت شما سلام تقدیم میکنم. خدا کنه صحتمند باشین و از طریق شما برای بینندگان محترم تلویزیون و زین احترام مکرر تقدیم میکنم. خوشحال هستم در برنامه ساعت زندگی دوباره در خدمت شما قرار دارم. خدا کنه چیزی که این برنامه بیان میکنم خدمت شما کارآمد و مورد استفاده شما قرار دارم. اگر به دقت بشنوند حتما به مفاد خودشان است. یک وعده بیخی 100% است. خب بینده گرامی، ما هفته گذشته، دو هفته پیش البته که برنامه دکتر صاحب بود، وعده کردیم که در برنامه امروز ما در رابطه با روابط والدین در جریان قرنطین صحبت میکنیم. اما یادتون باشه که قرنطین ظاهرا از بین رفته، هشدارهای با گوش میرسه که ماه سپتامبر شاید ما بار دیگه با قرنطین مواجه شیم، اما خدا نکنه. ولی در این برنامه ما دوست داریم که دکتر صاحب بشنویم که چه تاثیرات داشته قرنطین بالای روابط خانواده، مثلا والدین با اطفال و اطفال با والدین. در این زمان بیندگرامی برنامه ما در فیسبوک لایف است و شما اگر سوال دارین میتونین سوالتان بنویسین، ما براتون پاسخ میگیم. و یا اگر تلفن میخواستین تلفن میتونین زنگ بزنین پیامتان میگیم. دکتر صاحب شما میشنیم که چه تاثیرات داشته مثلا قرنطین بالای روابط خانواده ها؟ با عرض احترام مکرر، قرنطین با تاثیرش بالای روابط خانگی یکی از مشکلات اساسی جامعه امروزی ما خصوصا در جامعه افغان است. پیش از اینکه سر تاثیرات در محیط خانواده بپردازم، باید ذکر کنم که همونطور که همگی میفهمند کرونا در مجموع با وجودی که ویروس کرونا یک ویروس فوق‌العاده کوچک بود، تاثیرات فوق‌العاده گسترده در سطح دنیا با وجود آورد. هزاران نفر حیاتش تهدید کرد، هزاران لکه نفر به مرگ مواجه ساخت و یک سیستم رعب و ترس و نابسامانی در سیستم عمومی دنیا با وجود آورد. نه تنها لازم داشتی و سی تاثیرات خود کرد، لازم اجتماعی هم تاثیرات بسیار شدید کرد، خاصتا قرنطین و بودن در خانه. جامعه بشری در طول تاریخ امراض ساری بسیار زیاده را تجربه کرده، اما هیچ کدامش به اندازه کرونا ترساور و رهباور نبوده و به اندازه کرونا سر روابط اجتماعی تاثیر گذار نبوده. از ابتلا و عوارض ناشی از کرونا که بگذاریم که بودش قبلا تشریح کردیم و مردم میفهمند، شنوندگان بلدیت دارن که ویروس است که حیات تهدید میکنه، این دفعه در بود اجتماعیش ما بحث میکنیم. به صورت عموم در خانه ماندن، قرنطین به شکل اجباری، نزدیک بودن روابط، خاصتا ارتباطات والدین با اطفال شدیدن در جریان قرنطین موقوف میشه، یعنی صدمه پذیر میباشه و والدین در این یک رول اساسی رو بازی میکنن که در ارتباطات خود با اطفال چه قسم برخورد کنن. به طور کلی هر کس در جریان قرنطین خوب ترس و رعب و وحشت از یک حادثه که حیات تهدید کنه یا یک حادثه که حیات دوستا و اعضای فامیل ما تهدید کنه یک چیز طبیعی است، مگر کنترل از اون یک فکر خلاقانه میخواد، خصوصا برای والدین. اما طور که والدین وظیفهشون این است که بهترین ها را برای اطفال خود میخواین که علاوه بر اجتماعی و علاوه بر سی یک فامیل برازنده و خوب داشته باشن، یک فامیل مناسب و متعادل داشته باشن. در این همه یک حالت چون فشارها سر والدین هم زیاد است،
یکی از طرف موضوعات طبی و تهیه مواد بشی و بودن در خانه و از جانب دیگر امورات مالی و فرزند مشکلات عمومی و عدم آینده روشن که آیا چی میشه چی و قرنطین دفع میشه، تمام از اینا دست به هم میتن شرایط قسم معیا میسازن که والدین نمیتونه فوکس زیاد سر چگونگی یا به سر روابط اطفال باشه. این تیرگاله وقتی که بین رفت تفلا نیست با مشکلات شدید مواجه میشن. قابل تذکر است که تفلا به تناسر آسیب پذیر هستن. اونا وقتی با کلان ها اخیر میکنن و میبینن مادرشان در وحشت، اونا شدید با رضی مشکل عمل میکنن. اونا میفهمن که تکیگاه ما والدین ما، وقتی که والدین وحشت و ناخودآگاهی ما یه باشه ما چی کنیم. اینجاست که رول والد رول اساسی است، خود پدر و مادر. خب اعضای کلان خانه همیش رول خود بازی میکنن برای اطفال، مگر یک سیستم تعادل مناسبات اجتماعی ده باید ما برای اطفال عیار بسازیم. اولین فشار فرزند اطفال از گردمایی های اجتماعی دور میشن، اطفال نمیتونن که در مکتب دوباره اشتراک کنن، در صنفای خود و یک محیط مناسب برای تخلیه هیجانات خود داشته باشن. اطفال ضرورت دارن که یک محیط مناسب داشته باشن تا هیجانات خود تخلیه کنن، تا امو بروز بتن طفل بودن خود. یعنی مثل یک حالت طفل از ما از کلانو که زیادتر تحت فشار قرار دارن و زیادتر به توجه و دستگیری ضرورت دارن. والدین با وجود که ما والدین هم داریم یک شرایط بنامد کرد، نمیتونیم چرا عمل لحاظ روانی و عمل لحاظ مالی و عمل لحاظ اجتماعی خود از نام زیر فشار قرار دارن، اما با یک مفکوره خلاقانه اگر به طرف مثبت موضوع قرنطین ببینن میتونن از این از نکات مثبتش استفاده کنن و یک روابط بسیار خوب و مناسبات خوب و خود با اطفال به وجود بیارن. فرض کنید مثال یک پدری که وظیفه داره بسیار کم وقت داره پیش از قرنطین که با اولادای خود بانه، از بود مثبت قرنطین استفاده کنه، اول میتون روابط نزدیکتر با اطفال خود ایجاد کنه و به این شکل یک مادر حتی به این شکل زوجین. خب تنها ما بود موضوع با اطفال نمیدانیم، میفهمیم وقتی که زوجین نیز با مشکلات مواجه شوند، در خانه باشند، آیست آیست از یک دیگر خسته شوند، احساس کنند که او شرایط سابق نیست، اینا هم کاسه صبر اوصلهشان به انتها میرسه. دیگه میتونه یک حالت از که زیادترین ضربه طفلا میخوره. خب مناسبات اجتماعی در مجموع بسیار مهم است، مناسبات فامیلی بسیار مهم است. وقتی که مناسبات پدر مادر خراب باشه، خامخواه اطفال زیر فشار هستن و مناسبات اطفال با والدینش خراب میباشه. خب کاوشگرا و پژوهشگرای روانی مقولای زیادی در مورد دیگه گفتن که ما باید چی بکنیم، چی نکنیم، چطور در دوران قرنطین برخورد کنیم با اطفال، چه قسم از اینا همین انزجار زدایی یا به حساب همین فشاری که سبب رعب و ترس و ناراحتی و انزوا و گوشه‌گیری از یا میشه، چه قسمی از اینا والدین رفع کنن. طریقه های مختلف هست، فرزند والدین میدانن بر طریقه های اجتماعی و تلویزیون یک برنامه روزانه مناسب بگیرن، مثل که اونا در مکتب یک برنامه دارن، تفریح دارن، ساعت درسی دارن، اینا رو در امورات روزمره زندگی اشتراک بتن یک مدت زمان. خوب اینطور به این معنی نیست که از اونا خودمون سوء استفاده شوه و از اطفال با اونا رو قرار مسئول در خانه بسازیم که اصلا اونا بازم یک ناخوشایندی به ایشان بار بیه، مگر با هر صورت اینا باید تا یک پروگرام مرتب والدین به شکل خلاقانه میتونه روابط اطفال یا اولادا رو با خود بسیار مناسب و خوب نگاه کنه. به این معنی که یک تقسیمات معین اینا را امرشان قصه کنه. یک موضوع رو میخواییم تذکر بتونم در اینجا که هر چقدر که والدین برای اطفال تمثیل کنن که ما خوب هستیم، شرایط خوب است، ترس و رعب نداریم، مگر مو روحن درد میکنه که پدر و مادر مدالت مناسب قرار ندارن. حتی از بود پیدایش خود اطفالی توانایی را دارن، توانایی تحلیل را ندارن، مگر توانایی جذب خوب دارن، میفهمن که پدرم خفه است، مادرم جگرخون است. اینمی شرایط قسم ما شما آیار بسازیم که اطفال
یک برداشت مثبت از ما داشته باشند، یعنی که میت برشان دوباره قسم دلچسب بسازیم که کمبوتاتی که در دوره قرنطین با وجود آمده اینا رو اینا احساس نکنند. بله بفرمایید. و در مجموع یک همه طور که من ذکر کردم یک برنامه منظم بتانن اینا که ایام پروگرام های روزمره خود ایار بسازن، امورات روزمره، امورات درسی و بالاخره یک پروگرام تفریح کوشش کنن مناسبات اجتماعی آن پر زیر تاثیر نباشه که بخواه همین مناسبات قدر مادر با اولادهای شرایط شرکت کنن، یعنی مناسبات در قدر متعادل نگاه کنن. حالا اصل زمان تیلو کمیونیکیشن از تیلیفون از تصویر از تلفون از فلم هاست شرایط بر اطفال قسم یاد بسازن که تا حد امکان اطفال کوشش کنن که در مقالب سابقه خود هستن و از امون برداشت که بخوب پر محیط خانواده خود یاد کنن که سابق در مکتب میکدن، سابق در سنف خود میکدن، یعنی که اولین فرضن توصیه های بسیار دوستانه تکرار مطالب از طرف والدین بر اطفال بسیار مناسب است، دیدن فیلم های جالب و فیلم های اطفال، اشتراک با برنامه های فامیلی همراهشان، خاصتاً مادر و پدر، خاصتاً در تکرار میگن که مادر رول اساسی در قسمت داره، چرا اطفال در سنی که قرار دارن اتکای زیادتر به طرف مادر خود میداشته باشن و بازید به پدر خود. هر دو از این ها دست به هم بتن تا یک پروگرام منظم میتونن مناسبات بین الفامیلی را قسم ایار بسازن که از تعادل بیرون نشه و این یک فکر خلاقانه کار داره. تنها ما در قرنطین در بود منفیش نبینیم که ما از همه اجتماع دور شدیم، تنها موندیم، کسی نیست که ما ارتباط داشته باشه، بود مثبتشون ببینیم، ما با فامیل خود نزدیکتر هستیم، وقت زمان زیادتر داریم، امکانات کمودی هایی که در سابق با فامیل خود داشتیم اونو کمودی ها رو میتونیم حالا ما زیادتر پوره کنیم و در مجموع از شرایط قسم ما بدل بیاییم که یک استفاده مثبت از او کرا بتانیم. با وجود کل قرنطین رفع شده مشکل اساسی در اینجاست که بخاطر می گزارش برای شما و این موضوع رو برای شما ذکر می کنم که دوباره در حلقه آمدن نیز یک مشکلات خود از نظر روانی داره. چرا مدت 18 ماه یا 2 سال یا 1.5 سال یا کم یا زیاد عمدی در قرنطین بودن؟ نه تنها خب یک موضوع است، سال خورده ها و نسبت به اشخاص مسن‌تر تیزتر طرف می آین با موضوع قرنطین و با موضوع مشکلات تنهایی و گوشگین بودن و تنها بودن. این گپا اساسی ترین تاثیرات را سر طبقه جوان و اطفال داره. در نمتر یک حالت وقتی که دوباره همه جواز میشه، دوباره شرایط بهتر میشه مثل که حال است، باز همه احساس میکنه که ما در چینل سابقه خود آمدیم، یک خوشی شدید برشان دست میده، بعد از خوشی باز اینا متوجه میشه که نه، زندگی و رنگ سابقه خود نگرفت برای ما، چرا اینا 2 سال دور بودن، عادت های گرفتن که در حالت تنهایی گوشگیری دلیلتون یک حالت است که دوباره به طرف افسردگی و انزوا میرن. از نظر رمانی یک آدمی که در خانه در انزوا است و در انزوا قرار داره، خودش کدام ابتکار عمل نداره، ارتباطات با دوستای خود نداره، فرزن در این نمیتون یک حالت نواقص این برنازه کشیدن 500 از سگرد در روز است. ببینید چقدر نواقص ایاتی زیاد است. با اونم من ذکر میکنم کمی نزدیک شدن ارتباطات اجتماعی باید بندازی باشه که ما فاصله فیزیکی رو در نظر بگیریم، یعنی به این معنی که ما از فاصله فیزیکی بیرون بریم یا فردن قرنطینه مراعات نکنیم، یک ابتکار خلاقانه فردن از طریق میدیا، از طریق تلویزیون، از طریق تلفن، ارتباطات با دوستا، خصوصا اون قرنطین نسبتا رفع شده، از طریق اجتماعات کوچک با در نظر داشته موضوعات بهداشتی کوشش کنیم که دوباره زندگی خود متعادل بسازیم به شرایط قبلی. خب تاثیراتش تا دیر مدت از کلانات صد رفع میشه، چرا زیادتر پس به محیط کار خود میرن، بیش اطفال تا یک مدت زیاد میمانه، حتی رفتن به مکتب پیش از ما دوباره کار مشکل میشه، اشتراک کردن در صنف و این دینامیک وظیفه والدین است که والدین باید به طور کلی قسم با اطفال برخورد کنه که اونا را داخل یک چوکات منظم بیاره با راهنمودهای خاص که حالا من ذکر میکنمش با مطابق با نمود راهنمودا
اینا احساس از این نکنن که تغییرات بسیار اساسی در زندگیشان آمده. فرضاً اطفال گریجولی یا تدریجی اتر بگوین که روند زندگی دوباره شروع شده، از مشکلات مالی که خودشان در طول یک سال دو سال احساس کردن یا بعدن هم مشکلات مالی خود داره در یک قرنطین، کوشش نکنن که بار دو سر اطفالشان بفته. بله اطفال زمینه یا مجادی رفتن و گشتن از دوره به اندازه انوار بگذارن که مثل سابق بود، بعدشان تأکید کنن که حالا فرضاً اگر سابق ما از نظر قرنطین در خانه بودیم دوباره میتونیم در اجتماعات کوچک بشینیم، پدر مادر امراشون فرضاً کوشش کنه که اونا رو به روند زندگی دو سه سال پیش بیاره، تجسم کنه برشان کنه بچیم سه سال پیش ما تا اینجا می بودم اینه باز بخیر مشکلات رفع شد ما شما میتونیم یک جای بریم. یعنی طفل از نظر روانی بسیار آسیب پذیر، بسیار نازک، بسیار چیزیست که تیز خدا آسیب پذیر است، بسیار تیز از نظر روانی زیر فشار قرار میگیره. این میگه نه تنها اجتماع رول خود بازی میکنه، اولین چیزی که با قسمت اطفال رول بازی میکنه، مثل که من در برنامه پیشتر گفتم موضوع یعنی اعتماد به نفس یا سلف استیم طفل است که تنها توسط والدینش بلد میشه. طفل در وجود خودش توسط والدین خود چیزی رو بلد میکنه که در طول عمر او بازبرش باقی میمانه. اگر او کج شوه اما تا کج میره و اگر راست باشه طفل یک آدم به حساب مستحکم و مصمم بار میه. این اینجاست که دوباره مادران و پدران وظیفه دارن که با وسایل مختلف، طریقهای مختلف، خواندن کتاب، رفتن فرزن به اجتماعات کوچک، دیدن فیلمهای کمدی، فیلمهای خوشایند و اطفال، ششتن پروگرام گرفتن، بازیهای فامیلی، با این گپو بشه طفل امی شرایط روانی را قسمه یار بسازن که طفل احساس کنه که من پس دوباره در مرحله سابقه اومدیم. با وجود خود پدر مادر شاید احساس دیتر به دست بیارن، مگر پیش اولاد خودی تلقی نبکنن و سلف استیمشان یا به عبارت دیگر اعتماد به نفسشان قسم بالا برن که اونا بتونن در جامعه دوباره با جامعه مثل شون، دوباره یک جای مخلوط شون، با سایر جامعه یک جای روان شون و از زندگی خود استفاده کنن. بدون شک قرار احصائیه که WHO گرفته تاثیرات روانی بالای اطفال 33 مرتبه بیشتر به نسبت به سالخورده ها و بالای جوانان 21 مرتبه بیشتر بوده نسبت به سالخورده ها. اینال شما ببینید جوانان حتی بعض کسا در طول دوره قرنطین از سبب ترس وحشتی که نزد مردم پیدا شده بود از 10 نفر که احصائیه گرفتن 7 نفرش به قرنطین رضایت نشان میداد. به این معنا که مو گوشه نشینی بعد از اون یک تلقین بود که من مشکل حیاتی مرا یعنی حیات مرا نگاه میکرد و همین گپم بود، همین گپم بود. در جامعه که فرد جامعه مادر ما میبینیم در اخبار در افغانستان که موضوع زیاد مراعت نمیکنن، ببینید چقدر صدمه پذیر هستن. یا در هندوستان که موضوع را عقب گوش انداختن دیدیم که چقدر مشکلات بهشون پیدا شد. در جامعه که دقیق تر دیدن زیادتر به حل مشکلات خود کلید حل مشکلات خود به دست آوردن. بنام به موضوعات بهداشتی پیوست با موضوعات اجتماعی، اگر ما موضوعات بهداشتی را به شکل کلی مراعات کنیم خصوصا در سطح فامیل خود، ما میتونیم در سطح اجتماعی خود اگر اجتماعی خوب داشته باشیم و به این شکل از اطفال خود دوباره اطفال خود دمو روند نرمال زندگی دوباره پشت کده باشیم و اونا دوباره از انزجار چی. خب ما از این منکر نیستم که در دوران قرنطین پدرها و مادرها زیر فشار شدید قرار دارن از نظر روانی و این سبب میشه که سبب کشیدگی فامیلی میشه و بعضا پدرها نظر به میعس عظمت طلبی یا بزرگی فامیل یا کلان فامیل هستن دارن دیگران را به انزوم تیله میکنن. در نمیگه است که باید عمیق پدرها و مادرها فکر کنن که چی باید بکنیم که سرویات اولاد ما تاثیر نکنن. اطفال مثل یک تختی سفید هستن، با اندک برخورد و روابط خراب پدر و مادر اطفال شدیدن از نظر روانی تحت فشار قرار میگرن.
من احساس میکنم که مشکلات مالی، مشکلات اجتماعی، بودن در خانه، قتل‌های از صاحب کار، تمام این مشکلات تنها و تنها سرشانه پدرها و مادرها بار است. مگر ما نمیتونیم که بار خود با اطفال خود تقسیم کنیم. ما در بعد مثبت قرنطین وظیفه داریم که از اطفال خودی مشکل باید پیش از اطفال خودی مشکل باید به طور کلی زدوده باشیم. در غیر از ما با دو مشکل مواجه میشیم، یکی موضوع مشکلات مالی، موضوعات بیداشتی و موضوعات اجتماعی و قرنطین و فشارهای خود ما، و دومی که از نظر روانی یک طفل ناسالم بار میاریم. خصوصا یک مدت زمان بسیار طولانی بود در یک جامعه که ما مثل موضوع کانادا گفت میزنیم، فامیلا با شکل بسیار خوب قرار داشتن، پیش از قرنطین شرایط زندگیشون خوب بود، دفتن وقتی که با قرنطین مواجه شدن حتی برای کلانوی قبول کردنش مشکل بود، چی رسد به اطفال. تا که اطفال این شرایط خود عادت داد عادت داد عادت داد تا اینجا آمدن بیچارا وال دوباره از قرنطین میبرن، دوباره خود با زندگی عادی عادت دادن، تمام از یک سیر و یک دوره و یک خلاقیت و یک ابتکار و یک طرز تفکر بسیار قوی میخواید که بتونیم از نمتر یک مشکل رد کرده و ما دوباره در روند نرمال زندگی خود پردیم و با خود اولادای خود رو بکشانیم به نرمال بودنشان. یعنی که خصوصا هرچقدر اولادا در سن 4 و 5 و 6 قرار داشته باشن، از نظر روانی و از نظر روحی و مناسبات اجتماعی بسیار زیاد دستمین می باشن، به طرف بالا می برن، به طرف والدین می برن، به طرف ماما و کاکا و دیگر خوار برادر کلان می برن. این می امید ما باید دست به هم بدن که دینامیک یک مناسبات اجتماعی متعادل بار بیارن که بتونه طفل با یک اطمینان خاطر دوباره به جامعه و زندگی روند زندگی خود ادامه بده. و این وظیفه مستقیم پدر و مادر است که چه کسی بکنه، چی بکنه، با وجود همه مسئولیت ها باید سر از این موضوع فکر کنه. تشکر، سلامت باشین. خب یک توضیح بسیار علمی، توضیح بسیار مفصل، توضیح بسیار ارزشمند که امیدوار هستم خانواده گرامی دقت کنن. مشکلی که ما دیدیم در بسیاری خانواده ها دیدیم، شما هم حتما دیدین، وقتی که می پاندمیک شروع شد تقریبا دوری ها از بین رفت در بین خانواده ها و احساس نزدیکی ها به وجود آمد، چون خانواده ها در خانه دور هم جمع شدن، به اصطلاح شناخت خانوادگی بیشتر شد در جریان پاندمیک. اما یک چیز از بین نرفت و اون مسئله است که خانواده ها معمولا کوشش میکنه که اطفال خود مصروف داشته باشن با ویدیو گیم ها و با تلفن و با هینا، و وقتی که اینا روز به روز بزرگ شده میرن شکایت از اینا بلند میشه که چرا فرزندای ما بسیار لجوج هستن، بی تفاوت هستن، احساس ندارن، کم مهر هستن. برای تو هموطنان یا خانواده های در مجموع که به خاطر آرامش خود بعدن اطفال خود مصروف گیم ها می سازن، عوض از اینکه تو توضیح که شما دادین که باید برنامه های روزمره داشته باشن، نشاط داشته باشن، فیلم تماشا کنن، مشترکن برن بیرون، ولی در مجموع یک تعداد زیاده به می خوش هستن که اولادشان ساکت است، در اتاق خود است، در وزیش بسته است، گیم بازی میکن با کمپیوتر. بفرمایید. اساسا ما قبل این مورد اشاره کردم، دوره قرنطین یک دوره بسیار خاص و حساس است. در این دوره والدین به طور کلی باید توجه کنه که به خاطر از اینکه خود راحت نگاه کنه آنگه اولاد خود خراب نکنه. خب من نمیگم که اطفال گیم نزنن، من نمیگم که اطفال با کمپیوتر مصروف نباشن یا تلویزیون نبینن، مگر هر چیز یک تعادل کار داره و این باز ارتباط میگیره به والدین. حتی نوجوانان اگر تحت کنترل والدین قرار نداشته باشند، روزانه تا 14 تا 16 ساعت میتونن پیش گیم بشنن و پیش تلویزیون بشنن و والدین هم میگه بارشان های مکم از اتاق خود آرام ششته، در حالی که از نظر روانی بارشان های خود زیاد میکنه. در آینده قسمی نو بار میان که دور از اجتماع، کمامه
آمیزش کمتر با مردم، کم میل و گوشگیر و با یک تیپ بسیار خاص. اساسا موضوع تبابت ثابت نموده کسایی که بسیار زیاد اطفالشان به طرف گیم و ویدیو گیم و کمپیوتر یا روزانه از 4 تا 6 ساعت مصروف هستند تا بعضا زیادتر می باشند، اینو کاملا مناسبات اجتماعیشون تحت تاثیر قرار می گیرند. حتی اینو سلام دادن سید یاد ندارن، معاشرت های سید یاد ندارن و در این که باز پدر مادر اونو رو ملامت میکنه، در حالی که ملامتی اول به پدر مادر برمیگرده. پدر مادر محمود گفتم باید تا یک پروگرام دقیق برای اولاد خود سنجش کنه که اینی وقت گیم است، اینی وقت نان است، اینی وقت ششتن ماست، اینی وقت موضوعات کارهای امور خانوادگی است، اینی وقت ششتن و قصه کردن با کل فامیل است، که اینی و دو بسیار سختگیر باشه دو تقسیم اوقات خود، که اطفال هم بفهمن که ما چی میکنیم و چقدر اندازه ماست، چی اندازه، در صورتی که ما به خاطر آرامش خاطر خود اونا رو در اتاق قفل کنیم که گیم بزنی یا آیپد ازشان بتیم که ساعت تیر کو، وقتی که صبح او یک آدم با شکلات اجتماعی و سلف استیم بسیار یک آدم ضعیف و چرا که او با خود فرو رفته از دیگر اونمو دنیاش و دنیا گیم تشکیل میده. میفهمین وقتی که طفلا گیم میدنن از یک انسان کلان 65% مصروف امی مغزش مصروف موضوعات گیم میشه در جیان گیم زن، مگم از یک طفل 87% یعنی تقریبا 13% با محیط خارج خود ارتباط داره و 87% باقیش تنها در داخل گیم است، خود احساس میکنه قهرمان گیم است میگه میرین یا قهرمان مسابقه متردوانی است میگه پا. این نیست که والدین امروز مناسب قبول میکنن که برو قرنطینه سالان باشه اونجا خوب است، بگم در آینده برای خودشون مشکل بسیار شدید ایجاد میشه از نظر روانی در اجتماع اینا کم میاین، یک انسان را بار میرن که بسیار گوشگیر خمود بی علاقه به اجتماع، نمیخواید یک محیط مرز شود، نمیخواید به محیط امتزاج پیدا کنه، میخواید همیشه دور باشه، همیشه طرف رو گیم یا خمیر، چون یک عادتی شده او آمده دیگه از طول سالها پیشش. من قبلا این موضوع ذکر کردم تین تقسیم اوقات یا اسکیجول روزانه خصوصا در دوره قرنطین، بعد از قرنطین تا شروع مکتبا و حتی بعد از او برای تربیت اولادا یک رول اساسی داره. اما طور که ما حدود تعادل خود میفهمیم که باید چی کنیم، اولادا هم باید بفهمن که اینی محدودی ماست، ما اینقدر وقت برای گیم داریم، اینقدر وقت برای مناسبات اجتماعی، اینقدر وقت برای مناسبات فامیلی، اینقدر وقت برای کار و بار و زندگی بیای خود. از اول به روی اسکیجول شد این خوبی موجوده چیست که اینو مسئولیت پذیریشون زیادتر میشه، میفهمن که من 3 ساعت برای گیم وقت دارم، وقتی شما وقتشون پوره شد خودشون گیم هم مجبور است خب روی عادت آیشتای است بسته میکنن، اگر نکنن دفعه اول بالله این سر چون شانه دفعه دوم سیوم چارم پنجم بلاخ این عادت میکنن که دقیقی وقت گیم هستی بجه تا 6 بجه است 6 بجه و باید برم کدی پدر مادر نمیشنم. در اینه که یک خرابی که دارنده با وجود فاندیشنش این روز ما خود والدین میمونیم، بخاطر که ما مصروف هستیم، لحاظ اجتماعی زیر فشار قرار داریم، لحاظ بهداشتی زیر فشار قرار داریم، لحاظ محیطی از لحاظ روابط ما با قوم خویش ما، لحاظ مالی، تمام از اینا رو ما دیگر چیز نمیدنیم و میره غنیمت میدنیم که طفل از ما دورتر است، دور ششته و آرام است، ما رو آزار نمیده، در حال که طفل باید ما رو آزار بده، ما مسئولیت خود در مقابل طفل باید ادا کنیم، ما کدی طفل زحمت بکشیم و اونم قدر که ما با آرامش نیاز داریم، طفل ده چند از ما با آرامش روانی نیاز داره و اون تنها و تنها ما با ما خود ریلیتد مرتبط میدانه، در صورتی که ما خود ما احساس نارامی کنیم یا او از خود دور کنیم یا در مناسبات اجتماعی با او نتونیم که تعادل در نظر بگیریم، از ما دیگه توقع نداشته باشیم که یک آدم سالم به اجتماع تقدیم شود. والدین یک رول اساسی در تقدیم یک طفل سالم به جامعه دارن و هر نواقصی که در طفل به وجود میاد، هر نواقصی که در انسان به وجود میاد، اگر ما تاریخش بسنجیم نواقصش از زمان طفولیت رشد کرده پیشش، ناخودآگاه بهش آمده، رشد کرده، بزرگ شده، او برای در وقت قرارات ناخوشایند برای اجتماع شده. به این خاطر باید زیاد توجه کنن والدین تا یک اسکیجول یا تقسیم اوقات معین پیش بره، اوقات گیم، اوقات بازی، اوقات کمپیوتر، اوقات ششتن فامیلی، اوقات امورات مصروفیت ها و فردیدن ها با فامیل، تمام از اینا رو مشخص کنن. شاید روزای اول اولادا به علاقمندی نشان نتن
مجبورشان بکند تا اون مجبوریت امی مسئولیت پذیر پیش از بالا میبره. وقتی مسئولیت پذیر پیش از بالا رو اینا یک آدم مستمر و با مسئولیت بار میاد، در غیر از یک آدم خب ما تجربه دارم در بین افغانای ما که پیش از دوره کرانتین با یک آیپد در محفل میان طفل خود مصروف میمانند به خاطر که پدر مادر مصروف خود باشند. اون طفل تا وقتی نان میشه برای بعضی نان میتونه از آیپد خود جدا نمیشه، یا از گیم خود جدا نمیشه. این هم توی اگر دیگه بازو که کلام شد ما موضوع توقع نداشته باشیم که من در اجتماع یک آدم سالم باشه، درجات بالات علمی بگیره، مکتب خدا به افتخارات ختم کنم، بخاطر که خود ما بوره قبلا به چیز تمرین دادیم به مون شکل باید ازش توقع داشته باشیم. یک مناسبات اجتماعی یک مناسبات بسیار بسیار و این میخواه که آن بسیار متعادل بشه. تشکر، سلامت. پس خانواده گرامی باید داشته باشم برابر تحریر که دکتر صاحب کرد که اگر طفلتان کمیر است، لجوج است، پرخاشگر است، دلیل باید در بیتوجهی خود دریابیم، نه ای که چرا طفلم همیش ما ملامت کنیم و انگوشت انتقاد بزنیم. دکتر صاحب یک مسئله خوب یاد کرده، شما به عنوان یک سوال میخوایم پس دوباره این توضیح بیشتر بدین. شما پیشتر گفتین که مثلا البته که اطفال مصروف میشن، اینا تا موقع غذا خوردن خود هم نمیفهمن یا غذا هم نمیخورن، و در اینجاست که ما از بسیار والدین میشنویم و تا در بین خانواده خود ما دیدیم که طفل یک ساله را میگن که این غذا را میخوری غذا را نمیخوری، در حال که طفل یک ساله من فکر نکنم که هنوز انتخاب داشته باشه که کدام غذا را بخوره یا غذا را نخوره، و همیشه شکایت ها هست. شما چی فکر میکنید که تغذیه اطفال مخصوصا در آوان طفولیت چقدر تاثیر داره برای رشد فیزیکی و رشد روانی طفل؟ خب موضوع خوب اشاره کردیم. از نظر بود تیبی شکر فکر کنیم ذاتاً بعض طفلا یا بعض اشخاص علاوه خوراکی پیکی می باشن، بعض چیزها را خوش دارن بعض چیزها را خوش ندارن، مگر این موضوع در اطفال بسیار زیاد است. من دیدیم در فامیلایی که بار طفل خود تنها فردن چپس دادن یا تنها چیزایی دادن که اصلا مزیدیتش از مفیدیتش که بالاتر است. من شخصا به یک عقیده هستم که حتی از بود پیدایش طفل وقتی که بعد از اینکه شیر مادر جدا میشه به غذا شروع میکنه، به اساس من یک وقت کتاب پیدیاتریشن یک کتاب طفل شناس آلمانی را خوانده بودم سالهای پیش در دوران تحصیل، مو گفته بود که طفل شما باید از شش ماهگی غذای متنوع شروع کنید و در هشت ماهگی باید مهمان دسترخوان شما باشه، یعنی چیزی که شما میخورین طفلتان باید بدین. علاوه بود اجتماعی و طبیش من این موضوع را بحث میکنم، علاوه بود طبی باید گفت که اینما قدر که ما با چیزا ضرورت داریم، با پروتئین زده داریم، با کالوری زده داریم، با کربوهیدرات زده داریم، اطفال هم زده داره، توازن ازی با والدین ارتباط داره. خامخواه طفل چاکلیت زیاد خوش داره میخوره، مگم ما باید برش اجازه نتیم. خامخواه طفل از سرکاری باب خوشش نمه، ما برش اجازه نتیم بگیم نیه جز غذایت است. من همونطور که براتون گفتم برخورد والدین با اطفال بسیار رول اساسی داره. اگر والدین بخواین اطفال خود از بود پیدایشش یک راست و قوی و مصمم بار میرن و اگر بخواین که همه گپا را به میل از واقع کنن، چرا توانایی تحلیل در اطفال به مراتب از والدینش که پایین است. اونا میفهمن که من میگی میخوشم نمیه، دل من بد میسازه، مگم اینی خوشم میه، مگم این وظیفه والدین است برای باید بچه میره که خوردی امروز ازی خوردی سبازی بخور، دیگه سبازی بخور، مجبور هستی وجود تو زده داره تشریح برش کنه، زامت بکشه، بار برش تشریح کنه، هر مرتبه که تشریح میکنه تو فکر نکنن ما پیش یک چیزی میگم که اصلا فایده نداره. طفل از یک درک و برداشت خود میکنه، آیست آیست زمینی از این مسائل بشه که طفل خود عیال بسازه، با خوراکای
مجموعی. خب ما نمیگم که اتمن اطفال همیشه تدکاری بخورن، اتمن اطفال ما یک تعادل بر اطفال فرزن ما داری مال گوگل از گوگل کنن که اطفال روزانه چی ضرورت داره، چی غذای مناسب بر اطفال چی هست. در بود تیبی از در تیبی و روانی اصلا بعض اطفال کینا پیکی هستن، یعنی بعض غذای خاص میخواین بخورن، بعض غذای خاص نمیخورن، حتی با بعض غذا حساسیت دارن. فرزن بعض اطفال از بود پیدایش خود با تخم حساسیت دارن، او تغییر نمیکنه، یا با تربوز حساسیت داره، او رو ما فشار آورده نمیدونیم که من بخواد چرو برای والدین مالو میشه در دوری اول دوم که طفل دوباره یا او رو دوباره برمیگردانه یا پت میکشه یا ارتیشن و خارش و جلی پیدا میکنه مثل یا احسالاتی گپو بین اون بخش جداست. در مورد از اینکه چی خوشش میاد چی خوشش نمیاد، این وظیفه والدین است که تفهیم کنه که این چیز موجوده که مزهش کمتر است فایده زیادتر است و این چیزی که مزهش زیادتر است فایدهش کمتر است. بنان خصوصا خصوصا مادرای محترم از وقتی که طفلشون به خوردن شروع میکنه باید تناسب در نظر بگیرن، نه تنها باز ما به اشاره میگیرم مثل استفاده از کامپیوتر و آیپد وره به خاطر رفع آسانی موضوع، به خاطر دفع مسئولیت خود، به خاطر کار خراسان که باشن یک در چپس و شپت نی دیگه چیز نمیخوره، نه اوتر نیست، باید که مثل ما وره از غذا استفاده کنن و همه طور بار برد. او کسایی که به می شکل در طفولیت پکی می باشن حتی در نوجوانی و حتی در کلانی با مشکل مواجه می شن، علاوه انرژیتیک هر انسان یک ضروریات خاص خود دار در مرحله سنی و هر غذا جای خود داره، هر میوه جای خود داره، ما نمیشه که ما بگیم که ولی نمیره دیگه نمیخورن باید نخورن، باید پیش تقسیم کنیم که فایده داره و عادت کنه. یک عادت است، خصوصا اطفال، خصوصا اطفال وقتی که مصروف باشن میخوان که چیزای بسیار مزه‌دار استفاده کنن، تیز باز مصروفیت خود برن و گیم بزنن یا پا، باید والدین برشون تلقین کنن که نه وقتی غذا خوردی فرزن از پروتین استفاده کن، کربوهیدرات استفاده کن، بازی اصاب بگرد، بازی غذای تازه میشه و بعد از اون بیا بیشی که تیما قسک و بازی این تایم قیمت هست، این نیست که جوال خوکدن دست، این نیست که جوال با ماششتن هست، این نیست که جوال کار کدن دست، کار دستی بسازدی بسازدی بساز. بخاطر که دوره قرنطین اما تو بده موضوع ما پیش میریم برتان تشتیم میکنم، یک دوره بسیار خاص است. در این دوره اطفال به شدت آسیب پذیر می باشن از نظر روانی، نه تنها از نظر خوراکی، از نظر روانی، از نظر خواب، از نظر رویاها، از نظر رشد، از نظر نمو، از نظر تکلیف های طبی، حتی تکلیف های جلدی، تکلیف های رشد فیزیکی، نموی که با بسیار شدید آسیب پذیر شدن. به این خاطر ما توصیه اولیم برای والدین است که برای طفل تفهیم کنه و کتش کار کنه، عادت بکش که در اجتماع داخل شد، وقت در اجتماع داخل شدیم میبینن که مردم دیگه چی استفاده میگرن، چی میخورن، چقدر گیم میزنن و استفاده های مثبت، طریقه های مثبت برش یاد بده و از نظر روانی و رشد بده و در پالیش موضوع اعتماد به نفس پیش از بالا ببره تا طفل یک طفل سالم و اجتماعی بار بینه، یک طفل گوشگیر و منزوی در خود فرو رفته، از خود روزی مثل که من در برنامه قبلی من گفتم در نمیتونه حالت طفل با شخصیت خودگرایی مواجه میشه، در آینده میتونه که سبب شود که تا طفل به طرف دپریشن ها، انزایتی های عصبی، پرابلم های شدید روانی مواجه شود و وقتی که ما منشأ تاریخچه‌ش بسنجیم برمیگرده به موضوعاتی که در طفولیت سرش توجه دقیق صورت نگرفته. هر کس از بود پیدایش خود انسان نرمال به وجود میاد، خاصتا مشکلات درونی، مشکلات کسبی، اقتصادی، از جامعه خود بگیره، از محیط خود میگیره، از اجتماع خود میگیره. اگر در اون توجه نشه مثل کلوله برف وارد بار میشه، زیاد میشه و اگر توجه شود تیزتر علش میکنن، خصوصا در دوره طفولیت به والدین مسئولیت برمیگرده. پس مسئولیت والدین بسیار زیاد بوده و بعضی ها خدا یارجانشان کمتر متوجه شدن که امیدوار استم این برنامه را هموطنان ما به دقت دیده باشند، البته در فیسبوک هست و کلیپ یوتیوبش هم ما در اختیار هموطنان خود قرار میدیم. این بحث یک بحث بسیار جالب و علمی بود بیننده گرامی که متوجه بسیار مسئولیت های آدم میشه که از در
از دید یک تعداد بسیار عادی به نظر میرسد. مثلا به یک از یک دوست من وقت چنده بودم که میگفت که چند طفل داری؟ میگفت 4 و 5. خب چی میکنه؟ والا نمیفهم. خود برات بخیر، من مسئولیت نان و غذایشان دارم، خودشان بزرگ میشن، خودشان به اصطلاح مصروف زندگی است، که در حالی که باید وقت بگذارن، متوجه باشن، متوجه خوراک، متوجه تحصیل. چون در افغانستان ما شما که داشتیم وزارت تعلیم و تربیت داشتیم در زمان گذشته، که تعلیم میشد مربوط مکتب و تربیه میشد مربوط خانواده، که اردو به هم پیوند میخورد، یک انسان بسیار خوب و سالمی را تقدیم جامعه هم میکردن. دکتر صاحب، سوالات ما بر برنامه امروز تمام شد، ولی مختصر میخواییم یک چیز دیگر همچون پیشتر شما یاد کردین، 3-4 دقیقه وقت داریم، 5 دقیقه، در رابطه به انضباط در خانواده میخواییم که چند از این صحبت کنید. سوالی بود که یک هموطن ما برای مسیج کردن در تلفن، که بعض والدین هستند که در یک لحظه یا در یک دقیقه دو چهره می داشته باشند، میخواین که یک چیزی را به اصطلاح با قهرآمیز با اطفال خود تطبیق کنن، و وقتی که اونا میخواین که تابع باشن، پس چهره عوض میکنن و یک چهره میربان پیدا میکنن که طفل در درایی میمونه که برخورده قبول کنی یا برخورده، و بالاخره میگن به جایی میرسه که اما انضباط پدر یا مادر تاثیر خود از بین میبره، برای اینکه طفل میگه درک میکنه که یک دقیقه پس با یک لبخند مواجه میشه، و ضرور نیست که هر آنچه که دستورات والدین است بپذیرن. شما در این بخش چی پیامی دارید برای خانواده ها؟ از نظر طبی و از نظر روانی اطفال، همونطور که ما گفتم، بسیار یک از نظر روانی بسیار آسیب پذیر و نازک هستند. والدین خب ما انضباط در هر موضوع، نظم طبیعت روی یک انضباط است، روی نظم است. ما انضباط خصوصا در چوکات فامیلی میپذیرم، مگر در حدود فوق العاده نرم و متعادل، به این معنی که ما از انضباط سوء استفاده کنیم. اطفال مثل ما والد توانایی تعقل و برداشته دارن. اگر پدرها و مادرها رای کوتاه انتخاب نکنن، از تشدد پیش نرن، زامد بکشن، با رای طبیلتر ولی مسئولتر اولاد خود بفهمانن، بهترین طریقه شمی است. خصوصا پدرها و مادرهایی که شما اشاره کردین که دو چهره دارن، یک بار خوش و یک بار خار هستن، نزد طفل یک حالت دوگانگی با وجود می آید که ما با کدام، با کی مواجهیم؟ با یک آدم مهربان یا با یک آدم قهرجویی؟ و این سر طفل بسیار تاثیر بد می کنه. هر عملی را که انجام می ده می ترسه که با قهرجویی مواجه نشم و انجام نمی ده، و یا اگر عمل می خواهد انجام می ده باز می خواهد که آیا من پاداش از آدم مهربان می گیرم یا نه. پدر و مادر مسئولیت مستقیم دارن که مشکلات خود باز می گیرم که سرشان های اطفال خود بار نکنن. در قسمت برخوردات با اطفال، خب ما مجبور هستیم یک تعداد چیزها را نهی کنیم، اطفال اجازه ندیم یک تعداد چیزها را برشان بگیم که نه این کار برشان نقص داره، آینده تا خراب می شده. اینه می باید برشان بفهمانیم و سر زامت بکشیم، گپ بزنیم، با قلوی نمیشه. ما شخصا و مطالعات تیبی هم تو نشان میده که اون چیزی که با مهربانی در مغز طفل تزریق میشه با مراتب کاراتر و بهترتر است از اون چیزی که با تشدد و زور و زبر و قفاق و بدخویی پیش طفل تزریق شده. چرا در اون صورت، در دو صورت طفل موضوع رو میگره، مگم در صورت دو وقتی که تشدد و زور باشه، یک طفل لجوج و منزوی رو بار میاره، بار دیگه همون کار شاید انجام بده دور از چشم پدر و مادر خود. بنان پدرها و مادرها خصوصا بازه یک قسمت رول پدرها مهم است، وظیفه دارن که زامت بکشن، طفل خود بفهمن، ملایمت کنن، و از طریق مهربانی برای طفل اما موضوع را به طور کلی تذریق کرده باشن که در کلیش باشه. در وقتی که ما بخواییم قهر خود سر طفل تخلیه کنیم و او را بگوییم ما بالایی را تربیه کردیم، نه، برعکس، یک تاریخی را پیش از او با وجود میانیم که او در طفل در کلیش می باشد تا اول عبد که من پدر مادرم یعنی موضوع قفاق زد. امکان داره که او کار
دیگه انجام نته، مگم خاطری بده بدخویی یا قلبی پدر مادر از کلی از اون نمیره، از نظر روانی و شخصیتی و آدم آدم جمود و یک آدم منظمی و در خود فرو رفته میسازه. رای دوره بگیرن مشکل مشکل است بلشان، مگم اما تو من پیشتر توجه که از این چیزایی که ما ذکر میکنیم مسئولیت پدرها و مادرها با مراتب بالاتر است. بزرگترین سرمایه یک انسان تقدیم اولاد صالحه به جامعهش است. اینمی اگر یک نفر خانه آباد میکنه در طول یک سال دو سال خلاص میشه، یک نفر شما مطمئن باشین که یک طفل تا که 20 و 30 سال هم چقدر پدر مادری باشه او باز به مشوره و تربیه پدر مادر خود نیاز داره. ناخودآگاه شاید خودش قبول نکنه، مگر ناخودآگاه پدر مادر بر زمین میفهمن که این رای کج است رای راست، به خاطر که توانای تعلیم نظر به سن بالا رفته میره. یک پدر که 50 ساله و 60 ساله است برای یک بچه 25 ساله خود به یک شکل غیر مستقیم یا به شکل بسیار ادبی تفهیم کرده میتونه، مگم در مناسبات اطفال به اونمی اندازه ضرورت است که ما نهنگ باشیم تا طفل درک کنه که ما چی میکنیم، چه قسم کشون برخورد میکنیم و از او برداشت خوب کرده بتانه. من شخصا و نترامه که تمام دنیا طرفدار تشدد و زورگویی نیستیم، خاصتا به این شکل که شما گفتیم که دو چهره، چهره قلب انضباط فامیلی در بطر کلی از بین میره. پیش طفل کاملا گم میشه که ما با کی مواجهیم، با یک آدم مهربون یا با یک آدم زشت. یک وقتی اگه عمل انجام میده با زشتی رو برمی میشه، یک وقتی اگه عمل انجام میده با یک مهربانی شدید، بنان نظر روانی خود طفل متزلزل میشه. بنان به یک حالت زحمت بکشیم تفهیم کنیم طفل بفهمونیم و اینمی زحمت کشیش نتیجه شما سالهای بعد به دست میاریم یک طفل کاملا سالم و آدم بسیار با یک اعتماد به نفس قوی در جامعه تقدیم میکنیم، آدمی که موفق باشه نه یک آدم لجوج و در خود فرو رفته. جهان سپاس جناب دکتر صبح، ممنون از این که بازم با ما بودین و امیدوار هستم که هموطنان ما سپرده باشن از برنامه. برای شما رخصتی های آخر هفته خوبی آرزو میکنم و با شما ما خدافظی میکنم و تا دیدار بعد. من با شما خداحافظی میکنم، شب و روز خوش برای شما و بینندگان محترم.